دوستا و قومای گل سلام. من این ویدیو میخوایم جواب یک سوال رو بدم و سوالی است که در کدام عمر انسان کست از لنگویج یاد گرفته یا یک زبان را یاد گرفته یاد بگیره و او تر یاد بگیره که او کست بالکل مثل لوکل وری کب ده ور که در انگلیسی ما میگی پروفیشین شده منی یک لنگویج یا من یک زبان مثل نیتیوز وری کست گب ده دیگه منی سایکولوژی کست جواب از این سوال کست ده شده ما کست رفرنس امزور کست میدم گازمان کست مطابق تر سوچ میشد که کریتیکل پیریود د زود دور که انسان میتونه یک زبان را یاد بگیره و اور کست بالکل مثل لوکل ور یاد بگیره او از عمر 2 ساله کست شروع میشه و د عمر 5 ساله کست ای کریتیکل پیریود اگر ما بگم بند میشه خو غلط است لیکن ایتر بگی که مثلا کست سلو داون میشه از بعد کست بهتر چیز است. یعنی اگر تو اولاتای ریزه را از 2 ساله کست تا 5 ساله را دمانی یک لنگویج بیلی امرس کنی. امرس مطلب کست دمانی امزو ماحول کست بومنه او کست میتونه او زبان را کست بالکل مثل لوکل ور یاد بگیره و بغیر زیاد استرگل یعنی بغیر زیاد تلاش یا بغیر زیاد کوشش کست. امزو خاطر او مردمایی که دمانی او تر علاقه کست زندگی نه که اولتای ریزشی اکسپوژر داره د مختلف زبانه کست د یک وقت چند زبان کست اونا بغیر از که استرگل کنه بغیر چیز او بچا کست بالکل منی چند زبان را کست لوکل کست گپ میزنه که مود انگلیسی میگه ملتی لنگوال. شما شاید مشاهده کرده باشین د باز جای کست مردمه کست صرف میتونه یک دانه زبان را کست یاد بگیره و این بسیار چیز است مطلب کانسیکونسز از او بسیار امپورتنت ولی developmental stage از او بچه کست و خاص طور پر در زی دور که مطلب ما زندگی نی در دور اینترنت است که تو قد مختلف مردمان روی درو میشی قد مختلف زبانه کست فول د ایزیلی کست یا ای که مطلب مردمان مایگریت نه از یک ملک دیگه ملک مهاجرت آمنن بسیار زیاد امپورتنت هو آدمایی که ملتی لنگوال هستن هم برای جاب پیدا کدو برای آسان میشه و هم برای زی که مثلا اونا آدمای اسکول کست کامیاب شدن و هم اونایی که اگر منی کاروبار منی بزنس یا منی جاب خموره پیش موره ترقی منه خو معلوم دار است که اگر تو یک قد دیگه آدم که د زبان لوکل خود چه مثل چیزش انترکشن نیو قد استو دیگر رنگ رویه در روی که مطلب اگر تو قد زبان زو استرگل نی و قد استو دیگر رنگ رویه در رویه کس د بنیاد زو فرق نه. به هر حال مقصدی است که زرد اکسپلینیشن از منی تمامی از مو خبر هستن که اهمیت زبان چقدر است در منی ترقی و پیشرفت یک انسان کست. پس این سوال برای کوابا کست نارملی ما که مطلب در کدام ایج کست بچار کنی و چطور کست اونا چیزا بدیم با مطلب ما گفتم گاینا مطلب سایکولوژی اون گفت کریتیکل پیریود است کست از 2 سال شروع میشه د 5 سال کست یه زبان کست شروع میشه یعنی مطلب اگر تو اولتای ریزه 2 ساله تا 5 ساله مختلف زبانه را کست تو میری کست او اکسپوژر داشته باشم کست بریش امپورتنت. اهمیت ازی گپ فهمیدو ازی گپ از خاطر ازی است که در دور از مو خاص طور پر ای کو بابا که هستن اونا کست زیاد اولتای خوره تر کست آیسولیت منه کست یک ریزن که اونا کست آیسولیت نه مطلب اونا هم گمو شاید زیادتر اینا را چیزا میدی یک خاص انوایرمنت کست د منیزی میدی که برای بچه از مو کست چیزایی اور مو از انفلوئنسز بد کست اور بچاو نه لیکن نیگاتیو کانسیکوئنسز زو کست نتیجه منفی نتیجه زو کست یو مشه که بچه کست زیاد زبانیات نمیگیره زیاد چیزا نمیگیره زو خاطر ای بسیار اهم است که اولتای ریزر کست از 2 سال تا 5 سال کست اور تو بیلی کد اولتای ریزی که مختلف زبانه را کست گپ میزنن و اور چیزا کنن تا که اونا کست از ریزگی کست بغیر از اینکه تو زیاد برایش کوشش کنی تلاش کنی کست مختلف زبانه را کست یاد بگیره و این بیست گیفت است که تو میتونی برای اولتای ریزه بدی. همزو خاطر سجشن همی است که مطلب منی پری سکول دورانی که مطلب تو 2 تا 5 سال خوب اولتای قابل از اینه که مطلب اونا کامپلکس لنگویج کست کامپلکس چیزا یاد بگیره مثل میتوری یاد بگیره افر مثال کست ساینس یاد بگیره افر مثال کامپیوتر لنگویج یاد بگیره او چیزا رو مطلب کپیبیلیتی کپاسیتی منی از نانی است لیکن کپاسیتی نیچرلی منی از ناست که اونا کست زبان یاد بگیره و خاص طور پر گرامر کست بالکل مثل نیتیو لنگویج ورکنم زو خاطر این امپورتنت که منی پری سکول کست او تا دیزاین شونه که مطلب منی زو کست مردمای از مختلف کلچر از مختلف زبانه کست در منی پری سکول وجود داشته باشد که اولتای ریزه کست و جلدی کست مختلف زبانه کست یاد بگیره. خوش قسمتی از موی است که مطلب مو کست دیگو تر چیزا زندگی نه که در خانه ازرگی کم بزنی در اردو که در کتاب اردو میخوانی در اسکول کست بزمو تر کست انگلیش کست چیزانی
خب معلوم داره که دیگه زبان هم که است امپورتنس کم نیه، خاص طور پر چاینیز ده دور از مو که است، اسپانیش یک زبان دیگه، عربی یک زبان دیگه که مثلا یک کلانی سی پاپولیشن دنیا که است دمنیش گب میزنه دیگه سلاویک که است یک لنگویج دیگه مطلب اگر اولتای ریزه خاص طور پر که در دور تکنولوژی که مودر بالکل آسان است که مطلب میتونی اکسپوز کنی اولتای ریزر که است دزو استیج که است. به هر حال مطلب ما فهمی امپورتنت انفورمیشن قد شما شیر کنم، لیکن یک سی دیگه هم که است در و سی دیگه است که اسب دیالی که مطلب یک نو استدی شده که در MIT که است نیگو پروفسور در نام جاشوا که است که مثلا که است تروی سوشل میڈیا رو یوز کرده، مطلب یک دیتا کلکت کرده که در منیزو که است تقریبا 6,70,000 آدم را که است مطلب از مختلف ایج و مختلف بیکگراند که است که مطلب او را اسیس کرده دیتا در بنیاد ازی که است مطلب ما نمیگم که مطلب اگزیکتلی صحیح است، چرا که من ساینس که است چیز چینج میشه، نو دیتا ما نو انفورمیشن که ما ایدیاز ادم که است چینج میشه، لیکن به هر حال کرنت اندرستندینگ از مو مطلب جدید فهم از مو که است اینمی است که مطلب کا کی سوچ میکرد که اگر تو یک لنگویج را یک زبان را میخوای اموت پروفیشینت شنی که اموت که نیتیو گپ مثل اموت از دیگه او که است ویندوز از یو از 2 تا 5 years است، لیکن مطابق از نو دیتا که است وو ویندو که است از 2 سال میتونه تا 10 سال یعنی تا 10 سال را اگر تو ولا تایید از چرکی یک لانگ پروسس است خو دیگه مزه خاطر 2 تا 5 سال که تو ارچ قز ارلی استارت نی چیزا که است تا 10 سال را که است بچه میتونه یاد بگیره بالکل مثل نیتیو لنگویج وری، از 10 سال بعد که است تا 18 سال رم که است یک ویندوز است لیکن او سلو داون میشه، مطلب یک است کریتیکال پیریود، مطلب تو میتونی با منی دو حصه که است تقسیم کنی، یک دنیش که است مثلا فاست که مطلب بسیار تیزی یاد میگیره او از 2 تا 10 سال است، از 10 تا 18 سال رم یاد میگیره لیکن از بعد او سلو داون میشه. از 18 سال بعد یاد گرفتو یا اکویزیشن لنگویج که است بسیار زیاد سلو میشه، یعنی مردم ها بسیار زیاد استرگل نه، یعنی اگر تو مطلب از 18 سال بعد تو میخوای یک نو زبان را یاد بگیری تو بشک یاد میگیری، ما نمیگم لیکن هم زیاد مهنت میخوام زیاد کوشش بخوای، لیکن اون نیتیو والا پروفیشنسی که است بنی آدم که است بسیار بسیار که است به سختی ما او قص کی اولاتای رزه ایزیلی که است بغیر گو استرگل و غیر مهنت یاد میگیره از بعد نمیتونه. یک دیفرنس دیگه هم که است امپورتنت که در نظر ما بیان کنیم، اگر فر مثال تو یک دن اولاد ریزر میری یا یک دنه کتا آدم را کست میری دمانی لیب میری یا فرمسال دمانی یک ماحول میری و اونار کست تو لنگویج پڑھاو کدو شروع نی لازمی است که آدمی کلان کست جلدی یاد میگیره، نه مثلا کست پارتس اف اسپیچ را یاد بگیره، فرمسال کامپلکس وکیبلری کست هم فهمش آسان است چیزش آسان بیشک مطلب کتا آدم چیزا منه، لیکن اگر تو لانگ رن کست میلی اولاد ریزه کست مور پروفیشنت باشه، یعنی دیگه یر کست مطلب امو اندرلاین کاسش چې تبال سایکولوژیست کست تر تبال تمو پرنا فهمیدی باید برای زی ریسرچ نه کی وجه زی بیولوژیکال است وجه زی کست سوشل است چیز است، این یک سوال است برای ساینس تبال اوپن است تبال این گو آدم میتونه یه جواب زیر کست بیده تبال مطلب مو پورا اکسپلین نتونسته، لیکن اینی امپورتنت است که آدمای کلان بیشک مطلب کامپلکس وکیبلری یاد میگیره، کامپلکس آیدیا زود یاد میگیره، مطلب که است دیفرنسیز من چیز یاد میگیره، لیکن پروفیشنسی یعنی که مطلب تو گپ میزنی مو فهمی وکیبلری تو کست صحیح مشه مثل نیتیو ولی کست او اولاتای ریزه کست چیزانه و یک ریزن چې در نظر از ما کست تایم است چرا که اولاتای ریزه کلو تایم کست داره مطلب کلو تایم مطلب لانگ رن کست اونا کلو مطلب برای زو اتنشن سپینچ کست منی زیاده توجهش کست منی نه کست زیاده کیوریاسیتی لیولش منی زیاده کلانا میتونه یک ریزن چی باشه که مطلب چرا که ذهن از نتیده دیگه مثلا تو یک ممکن که تو بلی لنگویج فوکس نه فوکس نه زواد که ذهن تو پس شد خود دیگه چیز است، کار است، زندگی است، خاندو است، سوشل معاملات است، سیاسی معاملات است، لا یک بلوک چیز است که ذهن از نار کست مشغول منم خاطر ذهن از نمیتونه تید باشه، یک ریزن چی میتونه باشه اولتای ریزه خود خبری که از غمی روزگار فارغ است، از غمی سوشل ایونتس کست و قد بریزو کست امپورتنت نیه، پالیتیکس کست فتاوالی دماغش نیه، مرس نیه و دیگه اکسپکت لایف کست اونار زیاد پریشان و زیاد چیزا نمونه زین چیز هم خاطر اونا کست بسیار زیاد فوکس دارن، هم خاطر هم میتونه کست اونا کست جلدی پیک کنه دمونیزی کست اینی میتونه منیش دیفرنس کنم. به هر حال این دوباره کسی میخوایم سماپ کنم، سماپ یکی است که مطلب فهمیدوی از این انفرمیشن که است برای کوبابه ها برای تیچر ها که است بسیار زیاد امپورتنت و این است
کی باید بفهمه که لنگویج اکوزیشن کسته ایج سنسیتیو است و بسیار امپورتنت که تو ارلی ایج کسته بچار اکسپوز کنی دمانی لنگویج کسته و اورم کسته مختلف لنگویج ها کسته بسیار امپورتنت که بچا کسته ملتی لنگوال شنه یعنی یک علاوه چند زبان را کسته دمانیش هم قصد پروفیشن شنه که هم قصد نیتیو کسته کبزه میتونه از 2 تا 5 سال بسیار زیاد امپورتنت است دیگه همزو خاطر کسته ما ریکمندم که کوابا کسته ولتا زیاد آیسولیت نکن آیسولیشن کسته یک ظلم است ده حق ولتا ریزه چرا که ولتا ریزه خنم فهمی که در وقت نکسته چیکار میشه همزو خاطر کسته ده منی یک ملتی کلچرل ولا انوایرمنت اکسپوژر کدو کسته برای ولتا ریزه بسیار امپورتنت که اونا کسته یک گلوک زبانه کسته یاد بگیره لیکن ای ویندوز کسته تا دا می تایم پیریډ سنسیټیوټي کسته تا 10 سال ګیره مسته وو او کوابای کې میس کدن پر مثال او لا تاش 5 سال تیر شده ستیل کسته تایم درن تا 10 سال تا 10 سال ګیره لیکن 10 سال گیم دا چون باشه که برای اینکه تو لنگویج یاد بگیری تو باید لانگ تایم زرا داریم زو خاطر کسته امپورتنت است که اونا اکسپوژر بدی در مختلف لنگویجز کسته البته بند نمیشه از 10 تا 18 سال رم کسته است و اونایی که رنگیز ما عمر کسته کراس کردن اپورتونیتیز کسته نداشتن چیزا کردن البته ما 3 مختلف لنگویج اکسپوژر داشتم برای کسته معزولی از تشکر نم که مطلب شکرگزار هستم که مطلب منیز و ماحول که مطلب مکتش ده لیکن بعضم اگر تو میخوای کو نو زبان زیاد یاد میگیری لیکن تو باید کم زیاد استرگل کسته امیدوارم که مطلب از این ویدیو کسته برای شما کسته مفید بوده باشه خاص طور پر اونایی که پیرنتینگ نه و خاص طور پر اونایی که پری سکول تیچینگ کسته دمونیش من یا اونایی که سکول ادمنستریشن د دې اختیار شته مطلب چې ځار کسته د بلش کم توجه کنه تشکر